دوستان درود. جالبه بدونید اولین پولهایی که مهمه و همه باید داشته باشن چیاست؟ اولین پولی که مهمه و همه باید داشته باشن غروره. یعنی اونقدر مغرور باشی که دیر سر قرار کاری نری، اونقدر مغرور باشی که خودت به خودت احترام بذاری، اونقدر مغرور باشی که کارها رو طوری انجام بدی که کسی به خودش اجازه نده ازت خورده بگیره، اونقدر مغرور باشی که به قولهایی که مقصد به خودت دادی عمل کنی. و غرور یه پوله چون برای حفظش تلاش میکنی. دومین پولی که هر کسی باید داشته باشه غیرته، غیور باشه. ببین آدمای غیور رو همه دوست دارن، آدمایی که مفید باشن نه محدود کننده. غیرتی که اینجا مد نظر هست یعنی طرف جنم داشته باشه، جربوزه داشته باشه، رو حرفش در واقع رو حرفش باشه، بشه رو حرفش حساب بکنی، محکم باشه، محکم قدم برداره.